بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. فی الکافی و التهذیب عن الصادق علیه السلام قیل له اوصنی فقال اعد جهازک. وسیله خود، دستگاه خود را آماده کن. جهاز غالباً به اون وسیله سفر گفته می شود که وسیله‌ای که با اون سفر خواهی کرد، تو رو در این سفر به مقصد خواهد رسوند، این را آماده کن، سفری در پیش داری. و قدم زادک، توشه هم که برای این سفر لازم داری این را از پیش بفرست. قدم. و کن وصی نفسک، خودتو وصی خودت باش. در هنگام نزدیک شدن مرگ ما کسی رو معین میکنیم به عنوان وصی که به کارهای ما رسیدگی کنه، قرضهای ما رو بده، کارهایی که بر عهده ماست که بعد از مرگ نجات ما متوقف به اونهاست، اونها رو انجام بده. نمازی، روزه‌ای، بدهکاری، اینا رو به عهده وصی میگذاریم. می‌فرمایند خودت وصی خودت باش تا هستی. حالا که میتوانی همین کارهایی که منتظری بعد از تو دیگری برای تو انجام بدهد، این رو خودت انجام بده. و کن وصی نفسک ولا تقل لغیرک یبعث الیک بما یصلحک. اینجور نباشه که به دیگری بگی که اونچه که لازم داری برای تو بفرسته. به جای این که به دیگری سفارش کنی که اونچه برای تو لازم است بعداً برای تو بفرستد، خودتو قبل از آنی که حرکت بکنی، قبل از آنی که وقت بگذرد، به دست خود با اختیار خود اون رو برای خودت فراهم کن. این وصیت امام صادق علیه السلامه.